میرویم باز هم آن سوی آمو کشور زیبای تاجیکستان. آقای سید امیر باقیوف، دانشجوی آزمون مشهور کتابخانی در تاجیکستان به نام فروغ صبح دانایی کتاب هستند و همچنان از علاقمندان زبان و ادبیات فارسی یا زبان تاجیکی نیز هستند. شما بفرمایید آقای سید امیر باقیوف. سر اول سپاس خود را به شما می رسانم. جست و فلک را خم و چوگان کی داد، دیگ جسد را نمکی جان کی داد. درود به همه شما اشتراک کنندگان و بینندگان برنامه خیلی هم فرهنگی بنیاد مولانا. اینک بنده می خواهم که در بابت شیخ فریدالدین عطار صحبتی داشته باشم. ای بس که نباشم من و پاکان جهان، بر خاک نهند بر سر خاکم روحی. اگر قلمرو شعر عرفانی فارسی را به گونه مثلث در نظر بگیریم، عطار یکی از ضلع این مثلث است و آن دو ضلع دیگر عبارتند از ثنایی و مولوی. شعر عرفانی با یک اعتبار با ثنایی آغاز می شود و در عطار به مرحله کامل می رسد و اوج می یابد. آثار شیخ عطار به این طور است: دیوان و قصاید و غزلیات، منطق الطیر، الهی نامه، اسرار نامه، مصیبت نامه، مختار نامه و دیگر و دیگر. اینک می خواهم بابت کتاب مختار نامه صحبت کنم. مختار نامه مجموعی رباعیات شیخ عطار نیشابوری است که خود آنها را در این کتاب به همین نام جمع کرده و در 50 باب مرتب ساخته است. شاید در زبان فارسی هیچ شاعری به اندازه عطار رباعی خوبی نداشته باشد، بخصوص سهم عمده از همین خیامیات هم سروده های مسلم عطار است و چنان که پس از این خواهیم دید، یکی از مهمترین دریچه های خیام شناسی یا شناخت ادبیات خیامی در زبان فارسی همین مجموعه رباعیات عطار است که تاکنون توجه شایانی به آن نشده است. اینجا می خواهم چند رباعیات شیخ عطار را قرائت نموده باشم. دل زنده شود کز تو حیاتی طلبد، جان باز رهد کز تو نجاتی طلبد. گر بر سر ذره ای فتد سایه تو، خورشید از آن ذره زکاتی طلبد. نه عقل بدان حضرت جاوید رسد، نه روح به قدر وسع امید رسد. گر می جنبد سایه و گر استاده است، هر گونه که هست کی به خورشید رسد. ما روی ز هر دو کون برتافته ایم، بس سینه دل به فکر بشکافته ایم. از پرده هفتمین دل یعنی جان، بیرون ز دو کون عالمی یافته ایم. و اینت می خواهم یک غزل نیز از ایشان قرائت نموده باشم. ز زلفت زنده می دارد صبا انفاس عیسی را، ز رویت می کند روشن خیالت چشم موسی را. سحرگه عزم بستان کن، صبوحی در گلستان کن. بلبل می برد از گل سبا صد گونه بشرا را. کسی با شوق روحانی
نخواهد ذوق جسمانی برای گلگونی وصلش رها کن من و سلوا را گر از پرده برون آیی و ما را روی بنمایی بسوزی خرقه دعوی بیابی نور معنا را دل از ما می کند دعوی سری زلفت بسد معنی چو دلها در شکن دارد چه محتاج است دعوا را و یک دم زهد سی ساله و یک دم باده بفروشم اگر در باده اندازد رخت عکسی تجلا را نگارینی که من دارم اگر برقع براندازد نماید زینت و رونق نگارستان مانا را دلارامی که من دانم گر از پرده برون آید نبیند جز به میخانه از این پس اهل تقوا را شود در گلخنی دوزخ طلبکاری چو عطارت اگر در روزه بنمایی به ما نوری تجلی را سپاس برای دقتتان تشکر یک جهان از شما آقای سید امیر باقیوف واقعا خیلی با احساس و زیبا دکلمه نمودید و ما بهره‌مند شدیم شما سلامت باشین تشکر